که آرام می‌دهد دل با کتاب برد او باشد همیشه به حساب. هر که این را زیب جوان میکند زیر پایش برده اینان میکند. هر صحبه ای در کتاب از زندگی یک باب جدای خوان کتاب آگاه گردی زی هر باب. رود از چشمه ها برخوردار گشته بزرگ می شود انسان از کتاب. بهترین مکانه که من خود را در امنیت آسوده و خوشحال و خوشبخت و پیروز در میابم کتابخانه است.